ظاهر یک صحابه است، دست فروش ظاهر ساده و سیاه فامی، سیاه چرده ای تو بازار داشت دست فروشی میکرد. رسول پاک علیه السلام خواست یه تطیب قلبی بکنه، دلجویی بکنه، باشه شوخی کرد، از پشت سر آمد چشماش دور گرفت. رسول پاک تنها تو مسجد النبی عابد نبود، رسول پاک علیه السلام تنها رو سجاده عبادت نمیکرد، تو معاشره هم عبادت میکرد. تو خونه که میرفت با زن و بچهش عبادتش طور دیگه بود، سلام بلند، لبخند رو لبا، با اهل خانه خوشوبش کردن و شوخی کردن، اینا عبادته. این عبادت تو خونه، اون عبادت با دوست، طوری عبادت میکنه. سنگین ترین چیزها در قیامت در نامه عمل بنده، سنگین ترین چیز میدونید چیه؟ اخلاق نیکو. انسان با اخلاق نیکو به درجه قائم اللیل و صائم النهار میرسه. اخلاقش قشنگه، لبخند رو لباشه، تو هر جمعی که میره شادی رو با خودش میبره، هر جا که میره معاشره سالمی داره، تعامل قشنگی با مردم داره، هر جا که میره با همه انس میگیره، شادی رو به دیگران هدیه میکنه، انرژی میده به دیگران. این با این اخلاقش، در کنار این که واجبات و فرائضش انجام میده، سنت‌های مؤکدش انجام میده، اعتقاداتش درسته، این اخلاق هم داره، به درجه قائم اللیل، به درجه کسی میرسه که شب تا صبح عبادت میکنه و روزها تمام روزا روزه داره. رسول پاک تو مسجد النبی تنها اشک و آهش نبود، رو سجاده تنها نمازش نبود، تو معاشره با مردم این عبادت رو میکرد. چطور؟ این ظاهر تو بازار دست فروشی میکرد، رسول پاک علیه السلام آمد چشماش اینطور گرفت از پشت سر. ظاهر نمیدونه کی چشمامو گرفته، کی داره با من شوخی میکنه، کی داره با من خوش طبعی میکنه، چه سعادتی نصیب من شده. ارسلنی من هذا، ارسلنی من هذا، ولم کن، کی تو؟ رسول پاک علیه السلام داد زد، من یشتری العبد، شوخی کرد باش، من یشتری العبد، غلام فروشی دارم، کی میخره؟ غلام فروشی دارم، کی میخره؟ یالله، تا صدای رسول پاک علیه السلام بلند شد، ظاهر تازه فهمید که چه سعادتی رسول با من داره خوش طبعی میکنه. ثابت تو بعضی روایت آمده رسول پاک با بچه کوچک خوش طبعی کرده، گاهی اوقات آب تو دهن مبارک کرده، رو بچه ریخته. یالله، بچه کوچک بوده نه؟ رحمت للعالمین، امام الانبیا، برای اینکه یک بچه رو دلش رو به دست بیاره، با بچه شوخی در حد خودش کرده، آب تو دهن روش ریخته. رسول پاک علیه السلام گفت که غلام فروشی دارم، که میخره؟ تا این دید که بله یا رسول الله شمایید. یا رسول الله این غلام کاسدیه، هیچ خریداری غیر از تو نداره. رسول پاک فرمود لیکن تو در نزد الله بسیار گران قیمتی. درس خودش هم آخر تو این معاشره داره. باشه تو این جامعه رود قیمت پایین میذارن، باشه این جامعه خیلی قیمت بالایی رود قائل نیستن، اما تو پیش الله بسیار گران قیمتی. به همه فهموند که یک دست فروش کنار خیابان ولی مؤمن ولی مسلمان گاهی اینقدر مقام داره که نبی با شوخی میکنه و قیمتش پیش الله اینقدر بالاست.